دوستان سلام و روز بخیر. انشالله که تعطیلات گذشتن خوش گذشته و درساتون هم خوندین و در خدمتتون هستم. من انتظار داشتم بچه بیشتری حاضر باشم ولی 7 نفر فعلا کلاس رو شروع میکنیم انشالله. بچه اگه سوالی، اشکالی، نظری، پیشنهادی داریدم بفرمایید. هر وقت هم هر موقع بپرسیم که نمونه. با عرض سلام مجدد مجسم لحظه قطع شد. حالا آقای کریم دوست در مورد امتحان حالا فعلا بذارید ببینیم درسمون تا کجا پیش میره. امتحان قبلا بهتون گفتم دیگه از تمرینات انتهای فصل 4 و 5 انشالله سوال میدم. بحث رو پیش ببریم ببینیم که تا کجا پیش رفتیم و چه کردیم. اگر راجع به درس اگه سوال دارید بفرمایید، اگر نه که من ادامه درس رو پیش ببرم انشالله. سوالی نیست؟ بچه اکسس میکروفون هم دارید، اگه زمانی خواستین صحبت کنید هم که مانعی نیست قاعدتا. بسیار خوب، الان صدای من هستش دیگه درسته؟ مشکلی نیست من بحث رو شروع کنم؟ بله بسیار خوب بسیار خوب. این بچه من یه مرور میکنم خیلی کوتاه راجع به جلسات قبل. ما گفتیم که بر مبنای اینستراکشن ستی که تعیین میکنیم ساختار داخلی پروسسور طراحی میشه. اینستراکشنی که آقای مانو برای این پروسسورش در نظر گرفته یه اینستراکشن 16 بیتی بود که از این 16 بیت 12 بیتش برای آدرس اختصاص داد، 4 بیتش برای آپ کد که با 12 بیت خط آدرس میتونست یه مموری 4096 خونه ای داشته باشه که هر خونش هم 16 بیته. 4 بیت هم برای آپ کد گذاشت که یه بیتش رو به عنوان دایرکت این دایرکت استفاده کرد، 3 بیتش رو هم برای آپ کد که علل حساب گفتیم با اون 3 بیت میتونست 8 تا اینستراکشنی که با حافظه سر و کار دارن رو تعریف کنه. بر مبنای اون
اینستراکشن فرمتی که تعیین کردیم، ما یه دو سه تا اینستراکشن نوعی رو نوشتیم، مثل لود اکومولیتور، استور اکومولیتور، اد، هالت. این بر مبنای اینها ما اومدیم یه ساختاری برای پروسسور طراحی کرد. گفتیم یه دونه ادرس رجیستری داریم که همیشه مموری رو ادرس میکنه. هر کسی بخواد به مموری ادرس بده باید ادرس و مقدارش رو بده به ادرس رجیستر. ادرس رجیستر مستقیم به باز ادرس مموری وصله. هر وقت هم که ادرس به مموری دادیم بلا فاصله دیتای اون خونه مموری میاد بیرون، یعنی مموری کلاک نمیخوره. ادرس میدیم دیتاش میاد بیرون. دیتا از طریق یه مالتیپلکسر وارد باس میشه. دیتایی که از مموری میاد بیرون اگه اینستراکشن باشه میره تو اینستراکشن رجیستر قرار میگیره، اگه دیتا باشه میره تو دیتا رجیستر قرار میگیره. یه دونه اکومولیتور هم داشتیم که همه عملیات ریاضی و منطقی داخل این اکومولیتور انجام میشد و عملا مهمترین رجیستر محاسباتی سیستم اکومولیتور. اکومولیتور دقیقا در خروجی آئلی قرار میگیره که آئلی از یه طرف از خود اکومولیتور تغذیه میشه، یعنی همیشه عملیات ما یه پایش خود اکومولیتور، یه پایش هم از دیتا رجیستر میاد. پروگرام کانتر هم که شمارش دستورات برنامه رو به عهده داشت و گفتیم که این پروگرام کانتر هیچ وقت وارد فضای دیتا نمیشه، همیشه تو فضای کد حافظه باید حرکت کنه. مموری هم در خارج پروسسوره و ما برای اینکه ارتباطش با پروسسور نشون بدیم عملا یه جوریه که آدم حس میکنه داخل پروسسور، در حالی که اون مموری با رنگ آبی مشخص کردن و در خارج از پروسسور ماست. یه واحد کنترل هم داریم که اینو باید طراحی کنیم که تعیین کنه در هر لحظه کدوم یکی از این سیگنال های زرد باید فعال بشه. مالتیپلکسری هم که داشتیم 7 تا ورودی میگرفت که 3 تا خط سلکتو لازم داشت. این خلاصه ای از بحثایی بود که توضیح دادیم. اینکه این طلا کجای آیسی از آقای کریم دوست سوال میکنن، این آیسی رو وقتی میسازن، یعنی مثلا فرض کنید شما الان این مدار رو طراحی کردین میفرستیم برای ساخت، این ساخته میشه و مثلا یه سایزی پیدا میکنه در حد مثلا 3 میلیمتر در 3 میلیمتر، یعنی مثلا 9 میلیمتر مربع. 3 میلیمتر در 3 میلیمتر خیلی ریزه. اینو معمولا میان یه پکیج میکنم، مثلا یه پکیج مثلا 2 سانتی متر در 2 سانتی متر، یعنی با داخل یه سرامیکی میذارم که یه مربع 2 سانتی متر در 2 سانتی متر. حالا به خاطر اینکه 3 میلیمتر در 3 میلیمتر مثلا بخواد 1000 تا پایه داشته باشه اصلا جا نمیشه از لحاظ فیزیکی روی 3 میلیمتر در 3 میلیمتر. یه پکیج بزرگتری میذارن مثلا 3 مثلا 2 سانتی متر در 2 سانتی متر. این چیپ اصلی رو که 3 میلیمتر در 3 میلیمتر وسط اون سرامیک میذارن، پایه هاش رو با سیم های نازک طلا متصل میکنن به پایه های اون سرامیک 2 سانتی متر در 2 سانتی متر. طلا در اون قسمت استفاده میشه. حالا متوجه شدین یعنی اوکی؟ خب ما الان این جلسه میخوایم اینستراکشن های مورد نظر رو تعیین کنیم و ببینیم که برای هر کدوم از اینستراکشن ها چه آبکدی رو میخوایم در نظر. من یه فلش بک میزنم به کتاب درسی
بچه‌ها انتظارم اینه که کتاب رو به طور کامل بخونید، word by word، line by line. یه مقدار انگار امروز مثل سیستم خونده، این کتاب رو میتونه لود کنه یا نه. خب پس ببینید بچه ها، ما این ساختار رو طراحی کردیم، همونی که من کشته بودم. این واحد حافظه ماست، ادرس رجیستری که به باس آدرس واسه، پروگرام کانتر، دیتا رجیستر، اکومولیتور، اینستراکشن رجیستر و تمپ رجیستر. دو تا رجیستر اینپوت رجیستر و آوتپوت رجیستر هم هست که من برای اینکه شلوغ نشه نذاشته بودم. گفتیم ما یه سری دستوراتی خواهیم داشت که با ورود خروجی سر کار. خب اینجا دستورالعمل کامپیوتر رو ببینیم چی هست. ببینید بچه ها، ما اینستراکشنمون گفتیم 16 بیته، 0 تا 11 مربوط به ادرس، 12 تا 14 بیتای 12 تا 14 اپریشن کد و 15 مربوط به دایرکت ایندایرکت. کاری که آقای مانو میکنه اینه، بذارید من یه وایت بورد جدید باز کنم. آقای مانو اومد گفتش که از این 16 بیت بیت 0 تا بیت 11 بیت 12 تا بیت 14 و بیت 15 هم. آقای مانو اومد گفت خب حالا بیایم برای اینها مقدار بذاریم و آبکد تعیین کنیم. کاری که آقای مانو کرد اینه، گفتش که مثلا فرض کنید 3 تا 0. بذارید من این ورش بنویسم. گفت مثلا یه دستوری مثل اند تعریف کرد. گفت مثلا دستور اند آبکدش این باشه، این بیت دایرکت این دایرکتشه که من با x نشون میدم. چرا x نشون میدم؟ یعنی اینکه من بگم میتونه 0 باشه یا 1 باشه. 3 تا 0 دستور اد رو گفت مثلا آبکدش باشه 3 تا 001. دستور لود اکومولیتور رو آبکد براش گذاشت 0 1 0. چند تا دستور گفتیم میتونیم تعریف کنیم؟
بچه چند تا دستورالعمل من میتونم الان تعریف کنم؟ 8 تا. بله، چون 3 تا بیت توی آب کد داریم، 8 تا میتونیم تعریف کنیم. تا اینجا چند تا تعریف کردم؟ 4. یه دستورالعمل دیگه تعریف کرد. ببین، یکی از دستوراتی که ما الان دستورات لود و استور رو داریم، اد داریم، اند داریم. یکی از دستوراتی که برنامه‌نویسی خیلی به درد می‌خوره دستور جامپ. درسته؟ وقت مثلا توی مثلا دستوری به نام گوتو دارید، مثلا میخوایم به یه سطح مثلا برنامه جامپ کنید. دستوری که آقای مانو برای این کار استفاده کرده برانچ آن کاندیشناله، اسمش رو گذاشته BUN. حالا بعدا جزئیاتش میبینیم که ایکس هم که بچه ها میذارم، ایکس اگه 1 باشه یعنی این دایرکت، 0 باشه یعنی دایرکت. اوکی. بعد مثلا آبکد این رو هم گذاشت 100. یه دستور گذاشته برای کال کردن فانکشن. شما برنامه نویسین خیلی وقت دوست دارین فانکشن بتونید کال کنید. دستوری که برای کال کردن فانکشن اسمش گذاشته PSA branch and save address، که بعدا میگم حالا جزئیات اینا رو میگم یعنی چی. فعلا اسمش رو بدونید که این برای فانکشن 101. یه دستور دیگه هم تعریف کرد برای اینکه بتونه اینتراپت ها رو هندل کنه. وقتی پیش میاد روی بسته رو هندل کنه که اینم اسمش رو گذاشته آیتر. بعدا باز توضیحات استاد ببخشید، اینم آبکدش رو گذاشته 1 3. پس ببینید بچه ما تا اینجا چند تا اینستراکشن تعریف کردیم؟ الان خانم عادی الان رو وایت بورد نمیبینی؟ استاد بچه این الان مهم اگه رو نوشتاتون وایت بورد اضافه شد. نمیبینی تو هم بگی. اوکی. بسیار. پس ببینید بچه الان چند تا اینستراکشن ما تعریف کردیم؟ 7 تا. فی واقع بچه ما یه سری اینستراکشن داریم توی همه پروسسورها که لزوما با حافظه سر و کار ندارن، مثل همون حالتی که مثلا براتون گفتیم آقای نعمتی هم اشاره کرد. ببین، دستورالعمل هالت اصلا لازم نیست مثلا با حافظه سر کار داشته باشه. این دستوری مثل اند لازمه، مثلا میگیم که اند 5 یعنی یعنی برو اکومولیتور رو با محتوای خونه 5 حافظه اند کن، یعنی باید بری سراغ حافظه. اما بعضی از اینستراکشن ها هستن که اصلا با حافظه سر کار ندارن، فقط با رجیسترهای داخلی سر کار دارن. برای همین آقای مانو به جای اینکه همه 8 تا اینستراکشنش رو تعریف کنه، اومد گفتش که خب من 7 تا تعریف میکنم، عوضش یه سری اینستراکشن رو میذارم برای اینستراکشن های غیر حافظه ای. پس اینستراکشن هایی رو تعریف کرد که اسمشون رو گذاشت اینستراکشن های رجیستری. بذارید من اینجا بنویسم. پس اینها memory reference instruction ها هستن
یه سری اینستراکشن میخواد تعریف کنه که اصلا با حافظه سر و کار ندارن، اینستراکشن های رجیستری. برای اینکه رجیستر اینستراکشن ها رو بتونه تعریف کنه، بذارم رنگ اینا رو عوض کنم. ببینید این آقای مانو اومد گفتش که اگه من بیام اینستراکشن هایی رو تعریف کنم، بیت 15 رو 0 بذارم، این 3 تا بیت رو 1 بذارم، اینستراکشن از نوع رجیستری باشه. حالا 12 بیت هم بعدش باید تعریف کنه دیگه، درسته؟ بعد یه سری اینستراکشن هم میخواد تعریف کنه که اینستراکشن های آی اوی باشن بچه ها. چون به هر حال ما یه سری اینستراکشن داریم که میخواد از کیبورد مثلا دیتا بخونه یا روی پرینتر دیتا بنویسه. اینا هم با حافظه سر و کار ندارن، با رجیسترهای داخلی هم سر و کار ندارن، با دیوایس های خارجی سر و کار دارن. اینجا هم گفت این بیت آی رو 1 میذارم، اینها رو هم هر 3 تا رو 1 میذارم. الان براتون توضیح میدم اصلا ماجرا چیه. خب ببینید بچه‌ها، آقای مانو گفت من 3 جور اینستراکشن میخوام تعریف کنم. بذارین 1 2 3 بذارم برای یه مدل اینستراکشن هایی که با حافظه سر و کار دارن. برای اینها 7 تا اینستراکشن تعریف کرد. یه مدل اینستراکشن هایی هستند که با رجیسترهای داخلی پروسسور سر کار دارن. یه مدل اینستراکشن هم هستن که با اینپوت آوتپوت ها سر کار دارن. بچه اینو متوجه شدین چی گفتم؟ یعنی آقای مانو به جای اینکه هر 8 تا اینستراکشن ممکن رو اینجا تعریف کنه، به جای اینکه از 000 تا 111 تعریف کنه، این 111 رو گذاشت کنار، گفت اینو برای اینستراکشن های غیر حافظه‌ای میخوام استفاده کنم. اینستراکشن غیر حافظه‌ای هم گفت یا رجیستری باشن یا اینپوت آوتپوت، که این رو هم با بیت آی تعیین میکرد که آی اگه 0 بود رجیستری، اگه 1 بود آی اوی. اینو متوجه شدین تا اینجا چی شد؟ اگه متوجه شدین خبر بدین، اگه متوجه هم نشدیم که بگیم من بیشتر توضیح بدم. خب عالی. اینات مثلا ببینید شما توی زبان سی دستور داریم به نام get character get ch، درسته؟ وقتی اون get ch میکنین چیکار میکنه؟ منتظر میشه که یکی از کیبورد دیتا بزنه که اونو بخونه، درسته؟ اینم میخواد اینو ساپورت کنه دیگه. مثلا بعضی وقتا برنامه نویس میخواد یه دستوری داشته باشه که از کیبورد از یوزر دیتا بگیره بذاره تو اکومولیتور، بعد یه کاری باهاش بکنه. پس باید یه سری اینستراکشن هایی داشته باشه که بتونه
با ورودی خروجی کار کنیم. مثلا ممکنه یه وقتی یه دیتایی داره میخواد چاپ کنه روی پرینتر یا روی صفحه مانیتور. اینا هم دستورات اینا هم با حافظه کاری ندارن. مثلا میخواین محتوای اکومولیتور رو پرینت کنید روی پرینتری که بهتون به سیستم وصل. پس بچه ما 3 جور اینستراکشن تعریف کردیم. چند تا مموری ریفرنس اینستراکشن تعریف کردیم الان؟ 7 آفرین. من چند تا رجیستر اینستراکشن میتونم داشته باشم بچه؟ یه جواب به من بدید ببینم. من چند تا رجیستر اینستراکشن میتونم داشته باشم؟ 2^7. چرا 2^7؟ ببین بچه ها، ما از این 16 بیتی که داریم، ما برای اینکه نشون بدیم رجیستر اینستراکشن بیت 15 و 0 گذاشتیم، این 4 تا بیت رو 1 گذاشتیم. الان 12 بیت داریم که میتونیم ازشون برای تعریف اینستراکشن های مختلف استفاده کنیم. ما منتظرم اگه جواب میدید، برای همین آروم صحبت میکنم. آفرین آقای نعمتی. با این 12 بیت میشه 4096 تا اینستراکشن مختلف تعریف کرد. درسته خانم ویز؟ در مورد آی او اینستراکشن هم همینه. دوباره 4096 تا اینستراکشن میتونید تعریف کنید. قاعدتا ما که این هم اینستراکشن نداریم، بنابراین خیلی از فضای این اینستراکشنمون تلف میشه دیگه. استاد پس دیتا پس چی؟ منظورتون از دیتا چیه؟ متوجه نمیشم. بچه میکروفونتون هم باز، قاعدتا اگه خواستین صحبت کنیم. ببینید، بله دیگه گفتم اینستراکشن ها مدلشون اینجوریه دیگه. اینستراکشن ها مدلشون این شکلیه. دیتا ها میتونن شکل دیگه ای داشته باشن. ببین بچه ها، یه نکته هم براتون بگم. اینستراکشن ها 16 بیتی هن. من نعمت فکر کنم یکم صبر کنید، جواب سوالتون در این مورد میگیریم. ما اینستراکشن همون 16 بیتیه. اینستراکشن ها رو ما به صورت هگز نمایش خواهیم داد. خب اگه هگز نشون بدیم، 16 بیت رو با چند رقم هگز میتونیم نشون بدیم بچه ها؟ 16 بیت رو با 4 تا رقم هگز میتونیم نشون بدیم، درسته؟ یه مثال بزنم. مثلا اگه شما عددی که دارید مثلا این باشه،
اینو میتونید به وسط هرتز چی نشون بدین؟ میشه 1 0 9 اف هکس. درسته؟ 1 0 9 هکس. پس شما هر عدد 16 بیتی رو میتونید به صورت هکس نمایش بدین. من یه لحظه برمیگردم به کتاب ببینیم که چه چیزهایی رو داره تعریف میکنه. ببین پس بچه ها اینستراکشن های ما، مموری ها 4 بیت بالاشون چه شکلی میشه بچه ها؟ یا 0 12 بیت دیتا داریم، درسته؟ یا چه شکلی میشه؟ 1 12 بیت دیتا که نه ادرس. بچه اینو ببینید متوجه شدیم منظورم چیه؟ اگه دستور اد باشه که میشه 1 4 تا 0. بچه اگه ادمون ایندایرکت باشه، نه اینو اشتباه نوشتم، نه 1 نمیشه 8 میشه. بچه متوجه شدین منظورمون از 0 و 8 چیه؟ خب متوجه نشد. خب ببینید بچه اینو دقت کنید. ما گفتیم اگه این یا 0 یا 1 برای دستورات حافظه‌ای. اگه این 3 تا 0 باشن یعنی چه دستوریه؟ اگه این 3 تا 0 باشن، خب آفرین انده. درست؟ حالا دستور اند یه تعدادم اینجا آدرس داره دیگه، 12 بیت هم آدرس داریم، درسته؟ حالا این اگه دایرکت باشه این 0 x 0 3 تا هم 0 اینجاست، 4 تا 0 به صورت هگز میشه یه دونه 0 دیگه، درسته؟ این 4 تا x 3 تا x هم که اینجا نوشتم منظورم این 12 بیت ادرس. اما اگه این x تون 1 باشه یعنی دایرکت میشه 1 0 0 0 میشه 8 3 تا هم عدد اگز ادرس. اینو متوجه شدین 0 یا 8 چرا جفتش برای انده؟ خب پس بذارید من یه مثال دیگه بزنم. فرض کنید بچه این حافظه من باشه. فرض کنید بچه این حافظه ما باشه. من اینجا خونه شماره 0، خونه شماره 1، خونه شماره 2، 3،
به همین ترتیب. اوکی. خب این خونه، این حافظه ما 12 بیتیه. من اینو میخوام یه سری دیتا بذارم داخل. خب بچه اول بذارید من اینو معادلای حفظش رو جلوش بنویسیم با هم. بچه معادل حفظ این چی میشه؟ این سطر اول. درست، آفرین. 2.05 حفظ. سطر بعدی چی میشه؟ آفرین. 0.06 حفظ. بعدی 3000. آفرین. 3.207 حفظ. بعدی 7.201. آفرین. بعدی 4.0 حفظ. 0.3. برکلا. 5. چرا 4 5 دیگه؟ درسته. درست شد. خب ببینید بچه‌ها، فرض کنین حافظه ماست یه مش 0 و 1 داخلشه. ببینید تو حافظه هم فقط 0 و 1 دیگه، چیز دیگه ای که نداریم که. یعنی شما به عنوان پروسسور وقتی بخواید اجرا کنید باید اینا رو سلکت کنم و نشد.
آقای کریم، حفظ نمیشه که همه چیز تو حافظه صفره، که ما برای اینکه خواندن اینها راحت باشه رسید حفظ نشون دادیم، وگرنه همش صفر و یک، حفظ نمیشه جایی. خب الان میخوایم دونه دونه این دستات رو با هم دیکود کنیم. این بچه خونه اول چیه؟ یعنی پراستور که میخواد اینو اجرا کنه. من خانم هادی متوجه علامت به علاوه منها نشدم. خب ببینید بچه ها، الان من میخوام اینو دیکود کنم. دستور اول بیت دایرکت ایندایرکتش چیه؟ صفره. آفرین. خب دایرکت ایندایرکت صفره. بعد صفر یک صفرم مال لود اکومولیتور. آفرین. آدرسش چیه بچه ها؟ 005 هکس. اوکی. پس ببینید ما داریم اینو دیکود میکنیم. ما اینو وقتی نگاه میکنیم به به حافظه ما 0 و 1 میبینیم، ولی میبینید که میتونیم با هم دیگه دیکودش کنیم. این به چی دیکود میشه بچه ها؟ دوباره دایرکت ایندایرکتش 0 1. آبکد چیه؟ عد. آفرین. آدرسش هم هست 6 اکس. درسته؟ خب الان آقای کریم دوست میگن که اگر 1 0 1 بود اون وقت چی میشد؟ اون وقت یکی از بچه ها بنویسه چی میشه. آقای کریم دوست آدرسی که نوشت به چی دیکود میشه بچه ها؟ آفرین، میشه 1 LDA. یا ببینید من الان این که آقای کریم دوست نوشته براتون میذارم. ببینید این میشه 1 لود اکومولیتور 5. این معنیش چی میشه بچه ها؟ معنیش این میشه که اکومولیتور رو بذار مموری خونه 5. توجه شد این چی شد؟ من نعمتی درست نوشتم. خونه بعدی به چی دیکود میشه؟ بله میشه 0 استور اکومولیتور. حالا ببینید بچه ها، این که آقای کریم دوست نوشت و من براتون بنویسم. اینی که آقای کریم دوست اینجا نوشت. بچه این هگزش چی میشه؟ من بخوام هگزش رو بنویسم. هگزش میشه آ 005. آفرین. ببینید اینی که من اینجا داشتم تلاش میکردم براتون بنویسم همین بود که ببینید اینجا که بهتون گفتم این اگه مثلا دستور اند که صفره، اگه این x 0 باشه 0 میشه این 3 تا بیت آدرس، اگه x 1 باشه میشه 1 3 تا 0 میشه 8. متوجه شد این چی بود ماجراش؟
آفرین. مثلا الان اگه بخوایم عد رو بنویسیم، اگه x صفر باشه میشه 1. اگه یک باشه چی میشه این؟ این میشه چند؟ میشه 9 دیگه. درسته؟ بعد یه چی میشه؟ مثلا میشه یا میشه 2 با یه تعداد خط ادرس، یا میشه با یه تعداد خط ادرس و به همین ترتیب. گرفتین چی شد بچه ها ماجرا؟ بچه ها مثلا این 3 تا 0، مثلا الان میخوایم ببینیم این به چی دیکود میشه. ما هر روز اینو براتون تعریف نکردیم، ولی میدونید که این وقتی 0 3 تا 1 حالته. بعد خانم عادی براتون توضیح میدم، تحمل کنید. پس اینم دستور حالته. حتی هنوز حالته براتون توضیح نداده. خب بچه ها اینجا دستوریه. and ببینید بچه ها، مثلا این بچه ها اگه دقت کنید برنامه ما اینجا تموم شده. خب یعنی اینجا بچه ها دقت کنید، اینجا ما وارد فضای دیتا داریم میشیم. بله، یعنی شما اینا رو دیگه نباید الان به عنوان اینستراکشن دیکود کنید، اینا دیتا هست. مثلا اینجا قراره که لود اکومولیتور با خونه 5، یعنی باید محتوای خونه 5 که عدد 3 باید بریزه توی اکومولیتور. متوجه شدین؟ اینجا این دیتا دیگه، اینستراکشن نیست. برای همینه که این میگفتن که باید حواستون باشه که اینستراکشن رو با دیتا رو اشتباه نگیرید با هم. بله دیگه، حالت که اومد دیگه اینستراکشن تموم میشه دیگه، بعدش دیگه معلوم نیست چیه، دیتا دیگه قاعدتا. حداقلش اینه که میتونیم کد نیستش دیگه. وقتی هم کد نباشه این دیتا. این باید خیلی حواستون باشه که کدها رو به عنوان دیتا نیاید دیکود کنید. پروگرام رو نباید به عنوان بخش دیتا رو نباید به عنوان پروگرام دیکود کنید. ببین من آقای کریم بس میخواستم بگم، بذارید من برگردم به کتاب که بگم ماجرا چی بود. پس بچه ما اینجا اینو متوجه شدیم که اگه این کد عمل یه عددی بین 3 تا 0 تا 1 1 0 باشه،
یعنی بین 0 تا 6. این دستورالعمل از چه نوعیه؟ از نوع مموری ریفرنس یا دستورالعمل حافظه‌ایه. ما 3 جور دستورالعمل داریم. یه حافظه‌ایه، یا رجیستریه، یا اینپوت آوتپوته. اگه این 3 تا بیت بین یه عددی بین 3 تا 0 تا 1 0 باشه، دستورالعمل حافظه‌ای. اگه این 3 تا 1 باشن، اگه بیت 15 صفر باشه دستورالعمل رجیستری، اگه 1 باشه آیو. اینو پس متوجه شدیم، درسته؟ اگه متوجه شدیم 1 بزنید. خب بسیار خوب. حالا آقای مانو اومده یه سری دستورالعمل تعریف کرده. گفتیم ببینید مثلا اومده and, add, load accumulator, store accumulator, branch on condition, BSA و ISA رو تعریف کرده که گفتم اگه آیمون بیت 15 دیگه دایرکت این دایرکت اگه 0 باشه، این آپ کدش میشه 0 1 2 3 4 5 6. درسته؟ اگه این دایرکت باشه به جای 0 میشه 8 9 A B C D. اینو متوجه شدی؟ اینایی که این سالن گرفتی ماجرا چی بود؟ یه جورایی آره چیه دیگه کردیم دوستی، یه جورایی نداریم که. ببین عدد 6 رو ببینید اینجا، این آپ کدش رو من اینجا براتون می نویسم. اگه بود 0، ببین داره کردیم دوست، 0 1 1 0 معنیش چیه؟ این معنیش چیه کردیم دوست؟ یعنی اگه این منظورمون 4 بیت پرارزش ها، اگه این بود منظور چه اینستراکشنیه؟ منظور هست direct ISZ دیگه، درسته؟ 6 دیگه، ما اینجا 6 رو چی تعریف کردیم؟ ISZ. درسته؟ اگه این بخواد ایندایرکت باشه چه شکلی میشه؟ اگه ایندایرکت باشه اولیش 1 میشه بقیه هم 6. این میشه چی؟ ایندایرکت ISZ. درسته؟ یا 6 میشه یا ای دیگه، اون که آقای نعمتی بود. حل شد اینا. این برای حالت دایرکت و ایندایرکت. منظورم که شما اگه اینستراکشنی دیدین که یکی از اعداد 0 تا 6 بود یا 8 تا ای بود، درسته خانم ماریدان پور. نه آقای نعمتی، ما همه 7 دستور رو، همه این دستورها رو تو امتحان خواهیم داشت. باید ببینیم که کی بتونیم به همشون برسیم انشالله. انشالله برسیم بچه. مهمه این درس. ما از کل کتاب 2 فصلش رو میخوایم بگیم، اونم که همینجوری نصف نیمه پخش و پلا شد. خب حالا بچه ها نه جلسه آخر نیست که، فعلا هفته بعدم که داریم تا 22 خرداد که کلاس داریم. حالا باید یکی دو جلسه فوق‌العاده من براتون بذارم. حالا توی گروه تلگرامی با هم گفتگو میکنیم که کی مناسبه.
حالا 25م که من نگفتم که من قبل از 25م کلاسه میزنم. حالا بچه ها بحث اینا رو بذارید برای بعد، الان وقت اونو نگیریم برای این. خب بچه ها ببینید ما اگه یادتون باشه پس گفتیم که اگه از این 15 فیت بذارید من شکلش یه بار دیگه براتون بکشم. پس بچه ها بحث این شد که اگه این دایرکت این دایرکت بود، این یه عددی بین 3 تا 0 بود تا یه عددی بین 0 0 1 1 0. اینجا اینستراکشن ها از چه نوعی بودن بچه ها؟ مموری ریفرنس. خب خب بعد ما گفتیم که اگه بیایم آی رو 0 بذاریم، این 3 تا بیت رو 1 بذاریم، یکی از اینستراکشن های چی خواهیم داشت؟ رجیستری رو. و اگه این 1 باشه این 3 تا هم 1 باشن، یکی از اینستراکشن های آی او ای رو خواهیم داشت. پس اینها خواهند شد رجیستری، اینها خواهند شد آی او ای. اینا هم که مموری ریفرنس بودن. درست شد بچه ها؟ پس بچه ها ببینید رجیستری ها 4 بیت بالاشون چی میشه به صورت هکس اگه بخواید بنویسید؟ رجیستری 4 بیت بالاشون چیه بچه ها؟ آفرین 7 دیگه، درسته 0 1. آقای مانو با اینکه میتونست مثلا 12 تا دستورالعمل رجیستری تعریف کنه، اومده 12 تا بیشتر نتونسته تعریف کنه. ببینید مثلا دستورالعمل اولی که تعریف کرده چیه؟ کلیر اکومولیتور. وقتی این دستور بیاد میزنه اکومولیتور رو کلیر میکنه، صفر میکنه مقدارش. کلیر ای بچه ای یه رجیستر یه بیتیه. وقتی شما دارید مثلا دیتا رجیستر رو با اکومولیتور جمع میکنید دستور اد، یه دونه کری تولید میکنه دیگه، اون کری رو توی رجیستر به نام ای میذاره. کلیر ای میره اون رجیستر رو، اون یه بیتیه رو پاک میکنه، صفر میکنه یعنی. یا مثلا کامپلیمنت اکومولیتور. کامپلیمنت اکومولیتور میره اکومولیتور رو نات میکنه.
مثلا آخرین دستوری هم که تعریف کرده هالته. ببینید این کارو کرده دیگه. مثلا گفته که مثلا میخواسته دستورالعمل های رجیستری تعریف کنه. ببینید بچه‌ها گفتم با دست و دلبازی میخواد تعریف کنه. دستورالعمل کلیر اکومولیتور رو چجوری داره تعریف میکنه بچه‌ها؟ مثلا میگه که اولیش میشه 0 1 1 و این بیت رو 1 گذاشته، 3 تا 0 3 3. این جدول رو بله اگه لازم باشه تو امتحان میدم، ولی خب شما باید اینقدر تمرین کنید که حفظ کنید دیگه. کلیر ای بچه آب کدش رو چی گذاشته؟ 7 4 2 0 دیگه. 4 چیه؟ 4 2 0. تا این که میاد حال تو بچه چی گذاشته؟ دوباره مثلا 0 3 تا 1 4 تا بچه ببینید حالت چنده اینجا؟ 7 2 0 1 دیگه. اینم 7 2 0 1. متوجه شدی؟ این همینجور یه بیت یه بیت اومده جلو. 12 تا صفر اینجا داره. هر کدومو 1 کرده مثلا یه آب کدید. اینو میتونستین هر عدد دلخواهی بذارید دیگه از اون 2 به توان 12 تا. تا این کارو کرده که دیکود کردنش راحت باشه. بچه متوجه شدین اینجا چی گفتم؟ اینا چرا اینطوری شد؟ این عدد از کجا اومد؟ نه آب کدایی که خودش اساین میکنه دیگه. میتونست 2 به توان 12 تا اینستراکشن تعریف کنه، زورش رو زد 12 تا بیشتر بلد نبود. حالا مثلا من ممکنه سر امتحان بهتون بگم که مثلا یه اینستراکشن رجیستری تعریف کنید که مثلا بره فلان کارو بکنه، شما یه آبکد جدید میتونید بهش تخصیص بدین. نه دیگه آقای کریم دوست، اگه 4 تای اول صفر باشه که یکی از اون اینستراکشن های حافظه‌ایه دیگه. 4 تای اول صفر یعنی دستور اند. ببین ظاهر دیتا و دستورالعمل که تفاوتی ندارم، فقط باید بدونید که اون خونه حافظه تو بخش دیتاست یا پروگرام. اگه پروگرام باشه به صورت دستورالعمل باید دیکود کنید، اگه تو بخش دیتا باشه هم که به صورت عدد باید ببینیدش. علل حساب بله شما با اینو فرض کنید که با هارت میفهمیم که رفتیم تو بخش دیتا. بچه به نظرم یکم استراحت کنید. اینایی هم که گفتم یکم مرور کنید. الان 2:53 است. 10 دقیقه استراحت کنید. 3 و 3 دقیقه بقیه بحث رو ادامه بدیم. اوکیه؟ بسیار خوب. پس 3 و 5 دقیقه ما کلاسمون رو شروع میکنیم. بله آقای کریم دوست حتما ترم بعد لازمه، اصلا شک نکنید. ولی حالا فعلا این مقدمه ای برای ترم بعد دیگه. وقتی الان 2 هفته از تعطیل شما حتی یه بارم نخوندین دیگه همین میشه دیگه. ترم بعدم باید تشریف بیارید. ولی ترم بعد من درس نمیدم، همین ویدیوهای شما رو دوباره همینجا براتون پلی میکنم، اونا رو دوباره براتون پخش میشه. بچه ها فعلا برید استراحت کنید. آرزوی موفقیت های عالی.
خب بسیار خوب، ممنون که تشریف بردیم. پس بچه ما الان متوجه کدینگ دستورات این پروسسور هم شدیم. الان میخوایم گام به گام آماده بشیم برای طراحی اون بخش کنترلر. اگه تا اینجا سوالی نیست من ادامه بحث رو پی بگیرم. خب ببینید بچه ها، ما الان دستورالعمل هایی که داریم و میخوایم اجرا کنیم ببینیم چجوری باید دیکود بشه. بچه اون شکل قبلی رو من براتون بیارم. بچه خاطرتون هست وقتی ما اومدیم این دیتا پس رو دیزاین کردیم گفتیم به ترتیب وقتی میخوایم اینستراکشن ها رو اجرا کنیم باید یه تعدادی از این سیگنال های کنترلی هر بار فعال بشن. مثلا دستورالعمل شماره 0 لود کن اکومولیتور رو با خونه 5. این کار برای اینکه انجام بشه پروگرام کانتر ابتدای کار مقدارش 0 بود، درسته؟ ابتدای کار این 0 رو میداد به این مالتیپلکسر میومد روی باس، ادرس رجیستر 0 رو میخوند، محتوای این خوره که لود اکومولیتور 5 بود میومد رو خروجی حافظه، از طریق مالتیپلکسر میومد رو باس و اینو کی برمیداشت بچه ها؟ داخل کدوم رجیستر میرفت؟ یادتون هست؟ آفرین، اینستراکشن رجیستر. گفتیم هر چیزی که پروگرام کانتر بهش اشاره کنه حتما یه دونه اینستراکشن. آفرین، اینستراکشن رجیستر میشد لود کنه اکومولیتور رو 5. بعد باید چیکار میکرد کنترلر؟ این 5 که ادرس مورد نیازش بود و میذاش روی باز، ادرس رجیستر عدد 5 رو میخوند. عدد 5 که میومد اینجا، محتوای خونه 5 که عدد 6 بود میومد بیرون. این چون دیتا بود، جای دیتا هم دیتا رجیستر بود، رفت تو دیتا رجیستر میشد عدد 6. بعد 6 از طریق این آیلیو وارد اکومولیتور میشد و عدد 6 واردش میشد. پس می‌بینید چند تا کار رو این کنترلر باید انجام بده. ما میخوایم الان این رو به صورت منظم و سیستماتیک انجام بدیم. بچه اینو میخواستم ازتون بپرسم، بذارید قبل اینکه برگردم به کتاب. این کنترلر کدوم یکی از این رجیسترها رو لازم داره برای اینکه بر مبنای اون سیگنال های کنترلی رو تعیین کنه؟ کدوم یکی از این رجیسترها به درد این کنترلر میخوره؟ از روی کدوم یکی از این رجیسترها میفهمه که الان باید چیکار کنه، در کلاک بعد باید چیکار کنه، چه رجیستری رو فعال کنه، چه رجیستری رو مقدارش رو رو باس بذاره؟ و اون رجیستر که خیلی مهمه اینستراکشن رجیستریه. توی اینستراکشن رجیستر چون اینستراکشن اومده، بر مبنای اینکه این اینستراکشن چی هست باید تصمیم بگیره که چه مقادیری رو روی باس بذاره.
برای همین من دوباره برمیگردم به کتاب. ما این رجیستر اینستراکشن رجیستر رو، این گیت های کنترل همون دایره‌ای که من کشیدم، باید به اون کنترلره بدیم که از روی این 3 تا بیت تشخیص میده اینستراکشن از نوع حافظه‌ای، رجیستری یا آی اویه، و از روی این هم تشخیص میده که دایرکت یا ایندایرکت. این هم 12 بیتیه که برای دستورات غیر حافظه‌ای مورد استفاده قرار میگیره. اوکی؟ آقای مانو اومده این 3 تا بیت رو داده به یه دیکودر 3 و 8 دیکود کرده. این 3 تا بیت رو به این که میدیم، اینو روی D0 تا D7 دیکود میکنه. اوکی؟ D0 تا D7 که دیکود شد، بچه‌ها این دیکودر یادتونه دیگه، اگه هر ستای ورودیش 0 باشه کدوم یکی از خروجی ها فعال میشه؟ اگه هر ستا 0 باشه، آفرین، اگه هر ستا 0 باشن 0 1 میشه. اگه 0 0 1 باشه T1 1 میشه که میشه D1. اگه هر ستا 1 باشن پین شماره 7 فعال میشه که میشه D7. بچه از روی کدوم یک از این بیت ها میشه فهمید که اینستراکشنمون حافظه‌ای هست یا نیست؟ آفرین، از روی D7 میفهمیم. این بچه اگه D7 0 باشه یعنی اینستراکشن از کدوم یک از اون 3 نوع حافظه‌ای، رجیستری یا آی اویی. اگه D7 0 باشه آفرین مموریه، چون اگه D7 1 باشه میفهمیم چیه اینستراکشن از نوع رجیستری یا آی اویی. اگه رجیستری یا آی اویی باشه از روی رجیستر آی که بیت 15 همشه میفهمیم که اگه آی 0 باشه رجیستری 1 باشه آی اویی، به شرطی که D7 چی باشه؟ 1 باشه. بعد بچه ها یه دونه سیکونس کانتر هم داره. سیکونس کانتر به چه کاری میاد؟ برای اینکه بشماره ببینه برای اجرای اینستراکشن چقدر کلاک لازم. مثلا من یکی از اینستراکشن ها اینجا براتون می‌نویسم. فرض کنید تو خونه 0 ما این باشه لود کن اکومولیتور رو با 5. این اولین دستوریه که فرض کنید توی حافظه ما نوشته شد. اوکی؟ بچه اینو بخوایم اجرا کنیم باید چیکار کنیم؟ با هم صحبت کردیم. ابتدای کار بچه پروگرام کانتر چنده؟ بچه پروگرام کانتر ابتدای کار 0. خب تو مرحله اول باید چیکار کنیم الان؟ جایتونه ابتدای کار ادرس رجیستر باید مقدار پروگرام کانتر رو بگیره، درسته؟ پس مرحله اول اینه که پروگرام کانتر مقدارش رو بده به ادرس رجیستر. مرحله دوم باید چیکار کنیم بچه ها؟ دستور رید رو صادر کنیم که محتوای ادرس رجیستر بره تو کدوم رجیستر بچه ها؟ کدوم رجیستر باید بره؟ آفرین اینستراکشن رجیستر، چون پروگرام کانتر منشأ آدرسش بود. حالا از روی اینستراکشن رجیستر ما میفهمیم که دستور لود اکومولیتور 5 باید محتوای خونه 5 رو بخونیم. باید پس به ادرس رجیستر دوباره عدد 5 رو بذاریم. عدد 5 بچه بیت های
11 تا 0 اینستراکشن رجیستر دیگه، درسته؟ اینو میدیم به ادرس رجیستر در کلاک بعد. دیتا رجیستر میشه محتوای ادرس رجیستر. بچه اینا اوکی شد؟ متوجه شد این چی شد؟ محتوای ادرس رجیستر میاد توی دیتا رجیستر. تو مرحله آخر هم باید چیکار کنیم؟ چون قرار بود اکومولیتور لود بشه، الان دیتا اومده توی دیتا رجیستر. تو مرحله آخر هم اکومولیتور مقدار دیتا رجیستر رو میگیره. پس میبینید که برای اجرای یه دونه دستور لود اکومولیتور 5 چند تا کلاک استفاده کردیم بچه ها؟ 5 تا کلاک، درسته؟ چون داخل هر رجیستر وقتی میخوایم مقدار بذاریم حتما باید کلاک بزنیم. این از مموری خوندن کلاک نمیخواد، ولی چون اینجا داخل اینستراکشن رجیستر میخواد بره کلاک میزنیم. هر رجیستری و هر رجیستری دیتا بخواد بده تو کلاک نیاد نمیشه. پس میبینید که یه دونه دستور 5 تا کلاک رو لازم داره. حالا ممکنه دستورات دیگه کلاک های بیشتری رو لازم داشته باشه. حالا اینو گفتم که ما بتونیم شماره مرحله رو همیشه داشته باشیم. همیشه بچه ها ببینید ابتدای کار، حالا من اینو اینجوری نوشتم، ابتدای کار بس بذارید من با 0 شروع کنم. ببینید بچه ها این سیکونس کانتر این ترتیب رو داره شمارش میکنه. سیکونس کانتر اول کار 0، کلاک بعد میشه 1 2 3 4. برای اینکه به 4 رسید دیگه دستورالعمل تموم شد، دوباره میخواد 0 بشه که دستورالعمل بعدی رو اجرا کنه. اینستراکشن هایی که آقای مانو گذاشته الان براش 4 بیت سیکونس کانتر در نظر گرفته. یعنی این تا چه شماره چند تا کلاک حد اکثر لازم داره هر اینستراکشنش. مثلا پیش بینی کرده که هر اینستراکشنش تا 16 تا کلاک ممکنه زمان ببره، اما این اینستراکشن هایی که تعریف کرده فی‌الواقع بیشتر از 8 تا کلاک نمیخوام. برای همین سیکونس کانترش میتونه 3 بیتی هم باشه، لازم نبود 4 بیتی باشه، چون بزرگترین اینستراکشنی که بعداً خواهیم دید 7 تا کلاک لازم داشت که تموم بشه. این مثلا لود اکومولیتور 5 تا کلاک لازم داره. این اینستراکشن های پیچیده‌اش مثلا 7 تا کلاک بیشتر لازم نداشت. ولی حالا محض احتیاط یه دونه هم بیشتر گذاشته که اگه من سر امتحان بهتون گفتم یه اینستراکشن جدید تعریف کنید که فلان کار رو بکنه و مثلا بیش از 8 تا کلاک لازم داشت، اینجا چیزی کم نیاره. پس یه دونه سیکونس کانتر گذاشته. این رو هم داده به یه دیکودر بچه ها، دیکودر 4 به 16. ابتدای کار که هر 4 تا اینا صفرن تی صفر 1 میشه. در کلاک بعد که میشه 1 تی 1 1 میشه، تی 2 1 میشه تا تی 15. پس بر مبنای که هر بار تی 0 تا تی 15 کدوم یکه میفهمه کجای اجرایی اینستراکشنه. بچه اینا متوجه شدید چی شد؟ اگه متوجه شدین یک بدین، اگر نه که توضیح بدم. خب پس دیدیم که اینجا سیکونس کانتر هر بار یه دونه اضافه میشه. هر اینستراکشنی که میخواد اجرا کنه ابتدای کار 0 میشه، اینستراکشن رو ران میکنه، اینستراکشن که تموم شد دوباره 0 میشه، میره اینستراکشن بعدی که میخواد اجرا بشه دوباره شروع میکنه 0 شمارش کردن. خروجیش هم به یه دیکودر داده که از تی 0 تا تی 15 میره.
خب حالا ببینیم که اینستراکشن اینم اینجوریه دیگه. کلاک که میزنه ابتدای کار که تی صفر یکه، بعد تی یک میشه، تی دو یک میشه، تی سه یک میشه، تی چهار یک میشه. حالا هر چقدر طول بکشه اینستراکشن. الان ما میخوایم یواش یواش اون استیت ماشینی که کنترلر لازم داره رو طراحی کنیم. ببین بچه ها اینا رو بگم سطر به سطر باید بخونید کتابو بچه ها. خب ابتدای کار سیکونس کانتر چنده؟ صفره. در لحظه صفر پروگرام کانتر مقدارش رو میده به ادرس رجیستر. میخوایم اینستراکشن فچ کنیم از حافظه دیگه، اینستراکشن از حافظه بخونیم بیاریم. اول پروگرام کانتر مقدارش رو میده به ادرس رجیستر. در کلاک بعد محتوای ادرس رجیستر میره تو اینستراکشن رجیستر. اینم گفتیم چون پروگرام کانتر منشأ آدرسه، پس حتما چیزی که از حافظه خونده میشه اینستراکشنه. این میره داخل اینستراکشن رجیستر. بچه همزمان پروگرام کانتر رو هم یه دونه اضافه کرده اینجا که دفعه بعد که اومد دیگه پروگرام کانتر یک شده باشه، دوباره یک کلاک معطل نشه، چون همزمان این دو دستور رو میتونه انجام بده. پروگرام کانتر یه پین اینکریمنت داره که اونو بزنه یه دونه اضافه میشه، همزمان هم محتوای حافظه خونده میشه میره توی اینستراکشن رجیستر. از روی بیت های 12 تا 14 که اون 4 بیت 3 بیت آب کده تشخیص میده که اینستراکشن چیه. وقتی تشخیص داد اون 12 بیت پایین اینستراکشن رجیستر رو هم میده به ادرس رجیستر. گفتم مثلا دیدین لود اکومولیتور 5 اون 12 بیت پایینشون عدد 5 بود، اینو میده به ادرس رجیستر که اگه لازم شد اینستراکشن رو دیتاشو بخونه آدرسش اینجا آماده باشه. حالا از روی اون دی هفته بچه ها، دی هفت یادتونه دیگه، گفتیم دی هفت اگه صفر باشه حافظه‌ایه، اگه یک باشه یا رجیستریه یا آی اوی. بچه این یادتونه؟ آره یا نه؟ دی هفت. بله. حالا اگه حافظه‌ای باشه به بیت آی نگاه میکنه، اون فلیپ فلاپ آی. آی اگه صفر باشه دایرکت ادرسینگ یک باشه، این دایرکت ادرسینگ یک، این دایرکت ادرسینگ باشه یه بار دیگه محتوای ادرس رجیستر رو میخونه میذاره تو ادرس رجیستر. بعد میاد اجرا میکنه. حالا ممکنه چند تا کلاک اینجا طول بکشه. کارش که تمام شد سیکونس کانتر رو صفر میکنه، میاد بالا دوباره پروگرام کانتر که صفر بود الان شده یک به خاطر اینجا عدد یک میاد تو ادرس رجیستر، محتوای خونه یک رو میذاره تو اینستراکشن، هم به همین ترتیب برنامه رو اجرا میکنه. حالا اگه دی هفت یه جایی یک بود میفهمه دستورالعمل حافظه ای نیست، یا ثباتی یا آی اوی. اگه دستورالعمل اگه آی رو نگاه میکنه، آی اگه صفر بود یعنی اینستراکشن از نوع رجیستری، اگه یک بود از نوع آی اوی. حالا بسته به این که آی اوی باشه یا رجیستری باشه تا لحظه تی3 شروع میکنه اجرای اینها رو. اینا هم که اجراشو ممکنه هر کدوم 3-4 کلاک طول بکشه. بعد سیکونس کانتر رو صفر میکنه و همین کار رو برای همیشه انجام میده تا اینکه به دستور هالت برسه و از برنامه خارج بشه. بچه اینو متوجه شدیم ماجرا رو؟ ما حالا برای تک تک اینستراکشن ها باید این فلوچارت رو کامل کنیم. مثلا اینجا دستورالعمل ما لود چه مراحلی رو بره، اند چه مراحلی رو بره، اد چه مراحلی رو بره، یا اینستراکشن از نوع ثباتی اگه هالت چیکار کنه، کامپلیمنت اکومولیتور چیکار کنه و به همین ترتیب. آی اوی هم به همین ترتیب خودش. پس ما این بچه ها برای اینکه هر دستوری معلوم باشه که با چه شرطی انجام میشه، مثلا من ممکنه سر امتحان ازتون بپرسم ادرس رجیستر
که قرار محتوای آدرس رجیستر رو دوباره بگیره کی این کار انجام میشه؟ شما باید بگین در لحظه که T3 هستیم آیمون 1 دی هفتمون 0. ببینید بچه‌ها، در لحظه که D7 0 D7 پریم نوشته آی 1 T3 هم 1 این دستور انجام میشه. مثلا ممکنه بپرسن اجرای دستور ارجاع ثبات کیه؟ کی شروع میشه؟ ارجاع ثبات چی؟ اجرای این دستورالعمل رجیستری. خب وقتی T3 1 آی 0 D7 هم 1. ببینید وقتی D7 1 آی 0 T3 1 و تک تک این. بچه این رو شما کامل بخونید تا سر دستورالعمل‌های ارجاع به ثبات یا دستورالعمل‌های رجیستری. تا اینجا رو بخونید بچه‌ها. خب دیگه باید بخونید آقای کریم دوست. اینو تا اینجا بخونید. تمرین‌های 1 تا 6 فصل 5 رو هم انجام بدین. تا هفته بعد برای من ارسال کنید. اگه سوالی تا اینجا هست بپرسید بچه. متوجه نشده اینا چی شد بیشتر توضیح بدم. خب بذارید من یه بار دیگه توضیح بدم. بچه اون کنترلری که اینجا داشتیم کجا؟ بچه الان هدف چیه؟ هدف اینه که این کنترلر رو طراحی کنیم چون دیتا پس آماده. کنترلر چیکار میکنه بچه ها؟ اولا یه سیکونس کانتر داره که میتونم اینجا براتون اضافه کنم. حالا شلوغ پلوغ میشه دیگه این. بذارید ببینم میتونم چک کنم. بچه این کنترلر رو میخوایم طراحی کنیم دیگه. گفتیم یه سیکونس کانتر داریم که من اینجا میذارم. این سیکونس کانتره اسمش هم گذاشتیم SC. حالا 3 بیتی یا 4 بیتی اینو داد به یه دیکودر. این سیکونس کانتره مقدارش رو
این سیکونس کانتره به این مقدار میده، این به این در هر لحظه میگه که الان کجای سیکونس هستیم. اوکی، اینجا لحظات T0 تا T16 رو میگه که الان کدوم که از سیکونس هست. لحظه اول که سیکونس کانتر صفره، این میفهمه که باید چیکار کنه، شروع کنه به اجرای دستورالعمل. اول پروگرام کانتر رو مقدارش رو بده به ادرس رجیستر، دیتاش رو بخونه، دیتاش اینستراکشن میاد تو اینستراکشن رجیستر، از روی اینستراکشن رجیستر باید بفهمه که چه کاری انجام بده. همین ترتیب سیکونس دونه دونه اضافه میشه و اینستراکشن رجیستر رو همون 3 تا بیتش رو باید دیکود کنه. برگردم به کتاب. ببینید ابتدای کار سیکونس کانتر صفره. ببینید پروگرام کانتر رو باید بده به ادرس رجیستر در لحظه T0. وقتی که سیکونس کانتر صفر کلاک میخوره، سیکونس کانتر میشه 1، پس T1 1 میشه. در اون لحظه باید الان ادرس رجیستر مقدار 0 رو گرفته، محتوای ادرس رجیستر که خونه 0 حافظه است رو باید بده به اینستراکشن رجیستر. همزمان پروگرام کانترش هم یه دونه اضافه میکنه. پس الان لود اکومولاتور 5 مثلا اومد تو اینستراکشن رجیستر. از روی اون 3 تا بیت تشخیص میده که لود اکومولاتور 5 باید عدد 5 که اون 12 بیت اینستراکشن رجیستر است بده به ادرس رجیستر. بعد بیاد اون 3 تا بیت رو نگاه کنه. گفتیم دیکود شد به D0 تا D7 دیگه. اگه اون 0 بود یعنی دستورالعمل از نوع حافظه‌ایه. حالا به بیت آی نگاه میکنه. اگه 0 بود آدرسه مستقیمه که اینجا حالا به نام دلایلی که بعداً خواهم گفت در لحظه T0 هیچ کاری نمیکنه. اگه غیر مستقیم بود یه بار دیگه میره محتوای خونه 5 رو میخونه میذاره تو ادرس رجیستر. بعد شروع میکنه اجرا کرد. من همین میگم مثلا من اگه از شما بپرسم در لحظه T2 چی کار باید انجام بشه، ببینید لحظه T0 و T1 و T2 برای همه دستورات مشترکه. هر بار که یه دستوری میخواد از حافظه خونده بشه، این 3 تا مرحله که 2 تا مرحله اول رو میگم مرحله فچ یعنی خوندن از حافظه، مرحله دوم T2 رو میگم مرحله دیکود که دیکود هم یعنی بفهمیم اینستراکشن چی هست. پس این 3 تا دستور T0 و T1 و T2 برای همه دستورات مشترکه. بعد از این هستش که دستور دیکود شد، حالا هر دستوری یه روند اجرایی داره. اینکه دستور از نوع حافظه‌ای میره اینور الگوریتم، اگه رجیستری آی او میاد اینور الگوریتم. حالا اینجا آی اگه از 0 باشه یعنی رجیستری میاد اینور الگوریتم، اگه 1 میاد اینور الگوریتم. ما طی جلسات آتی باید به طور کامل این 3 تا مستطیل رو ادامه بدیم و کامل کنیم. اگه بهتون میگم در لحظه T2 چه کاری انجام میشه، مثلا شما باید بگید که ادرس رجیستر با 12 بیت اینستراکشن رجیستر لود میشه. کتاب یه دور بخونید کامل دستتون میاد و فکر نمی‌کنم این چیز مبهمی باشه. تمرینایی که باید انجام بدین، یکی مسئله شماره 1 گفته که اگه حافظه‌ای که داریم 256 کی باشه، عرض دیتاش 32 بیت باشه، گفته که اون موقع مثلا اینستراکشن فرمت ما چه شکلی میشه. اینا رو باید جواب بدیم. 5.2 میگه که اختلاف فرق دستور دایرکت و ایندایرکت چیه.
بعد سوال 5 میگه که مثلا برای اجرای انجام فلان دستور چه سیگنال هایی باید فعال باشه. اینا رو بخونید، سخت نیستن. تا سوال 6 که مثلا اینو داده، میگه که این معادله چه دستوریه، معادله چه دستوریه. اینا رو که با هم تمرینم کرد. تا مسئله 6 رو شما انجام بدین. بچه ها حتما کتاب رو بخونید تا اینکه ببینیم انشالله به کجا میرسیم دیگه. بدون خوندن کتاب اصلا پیشرفت خاصی نخواهید داشت. این ویدیوها هم که آقای کریم دوست زحمت میکشه آپلود میکنه رو اگه وقت میکنید یکی دو بار ببینید. اگه هم سوال داشتین که توی تلگرام من در خدمتتون هستم. اگه هم سوالی دارید الان بفرمایید. خسته شدیم بچه‌ها؟ اینکه کلاس حضوری داشته باشیم یا نه رو مطمئن نیستم بچه‌ها، چون کلاس حضوری یه مسئله‌ای که داره اینه که من بچه‌ها معمولا همشون قاعدتا نمیان کلاس، هم حداقل اینجا به صورت مجازی ضبط میشه، آقای کریم دوست زحمت میکشه میذاره. ولی کلاس حضوری داشته باشیم درسایی که بگیم دیگه فقط بچه‌هایی که هستن میبینن. از یه طرف هم چون اجباری به حضور بچه‌ها نیست، اون باعث میشه که بچه‌ها خیلیشون نیان و مبحث رو هم دیگه نمیشه وقتی درس دادیم سر امتحانم سوال میاد و اینجوری میس میکنن. احتمالاً کلاس حضوری نداشته باشیم، اما اگر به این نتیجه میرسید که برای رفع اشکال و اینا لازمه توی تلگرام هم فکری کنید. اگه به نتیجه رسید، اگه 10 نفر باشین از 60 نفر من میام حتما، ولی برای یکی دو نفر دیگه عملا خیلی توجیهی نداره به نظر من. حالا با هم یه هم فکری بکنید تو اون گروه. من در خدمتتون هستم، انشالله که بتونیم جای خوبی برسیم. بچه این درسایی که امروز هم گفتم حتما امشب 1-2 ساعت استراحت کنید، مجدد برید بخونید، بذارید قشنگ تو ذهنتون جا بگیره، چون اگه درس رو نخونید یادتون میره. خب بچه ها من براتون آرزوی موفقیت دارم، دیگه بحثم ادامه نمیدم، برید پشت استراحت کنید تا بعد انشالله با آرزوی موفقیت. من امیدوارم که نتیجه خوبی از این ترم بتونیم بگیریم.